کشوری که تعداد مردان اون 3 برابر زناشه و ثروتمندترین و امن‌ترین کشور دنیا لقبشه. قطر با نام رسمی دولت قطر کشوری در غرب آسیا که در شمال شبه جزیره عربستان قرار داره و تنها با عربستان سعودی مرز زمینی مشترک داره و توسط خلیج فارس احاطه شده. پایتخت این کشور دوحه است که بیش از 80% جمعیت کشور رو در خودش جای داده. قطر آب و هوای بیابانی گرم و خشک با تابستان‌های سوزان و زمستان‌های نسبتاً معتدلی داره. بارندگی در این کشور بسیار کمه. این کشور کوچک حقایق جالب و شگفت انگیزی داره که شما رو متحیر میکنه. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. برخلاف گستره جغرافیایی محدوده قطر که به صورت تقریبی با وسعت شهر قم در ایران قابل قیاسه، منابع طبیعی که این کشور داره با هیچ کشوری قابل مقایسه نیست و میتونیم اونو لاینتهی در نظر بگیریم. همین ثروت فراوان قطر رو به یکی از مرفه‌ترین کشورهای تبدیل کرده که بسیاری از افراد در سراسر جهان از اون به عنوان مقصدی برای زندگی برمی‌گزینند. زبان رسمی مردم قطر عربیه. با این وجود جمعیت بالای مهاجران سبب شده که اغلب افراد در قطر به زبان انگلیسی هم مسلط باشند. مهمان نوازی در این کشور شهرت جهانی داره و یکی از دلایل اصلیه که توریست ها برای تعطیلات از عجایب کشور قطر دیدن میکنن. قطر به عنوان یکی از ثروتمندترین کشورهای جهان شناخته میشه. این حجم از ثروت به خاطر دارایی‌های طبیعی بیشمار و منابع اقتصادی فراوانیه که این کشور در خودش جا داده. این کشور یکی از بزرگترین تولید کنندگان نفت و گاز در جهانه. دارایی‌های نفتی و گازی غنی این کشور این امکانو میده تا منابع اقتصادی فراوانی رو به دست بیاره و درآمد زیادی رو از فروش این منابع به دست بیاره. در روزهایی که قطری‌ها هنوز گاز و نفت طبیعی خودشون رو پیدا نکرده بودن، با غواصی برای مروارید امرار معاش میکردن. مروارید قطر یکی از محصولات معروف و ارزشمند این کشوره که از منابع طبیعی اون به شمار میاد. شتردوانی یکی از فعالیت‌های محبوب و سنتی در قطره که به عنوان یکی از ورزش‌های محلی و سنتی مردم این کشور شناخته میشه. در این ورزش شترها که به عنوان حیوانات خودمختار و مقاوم در شرایط آب و هوایی سخت شناخته میشن، در مسیری مسطح و صاف به رقابت میپردازند. شتردوانی به عنوان یکی از فرهنگ‌های محلی قطر از گذشته تا کنون جایگاه خودش رو حفظ کرده و در روزهای مختلف هفته در مناطق مختلف این کشور برگزار میشه. جالبه بدونید که مصرف الکل در قطر تا حدی قانونیه. برخی از هتل‌های لوکس 5 ستاره مجاز به فروش الکل به مشتریان غیر مسلمان خودشون هستن، اما مسلمان‌ها در قطر امکان مصرف مشروبات الکلی رو ندارن. اما مهاجران غیر مسلمان میتونن مجوز خرید الکل رو برای مصارف شخصی خودشون دریافت کنن. قطر یکی از کشورهاییه که سریع‌ترین رشد رو در زمینه گردشگری داره. بر اساس رتبه‌بندی گردشگری جهان بیشتر از 2,400,000 نفر به این کشور در سال 2017 سفر کردند و از این کشور بازدید کردند. جمعیت قطر بسته به فصلی که توی سال وجود داره به طور چشمگیری در نوسانه، چون این کشور به شدت به نیروی کار مهاجر متکیه که در اوایل سال 2017 کل جمعیت قطر 2,600,000 نفر بوده که خارجی ها اکثریت مطلق جمعیت قطر رو تشکیل میدادن. تنها 313,000 نفر از جمعیت این کشور قطری بودن، در حالی که 2,300,000 نفر باقی مونده رو مهاجران تشکیل میدادن. اگر به قطر سفر کنید حتما متوجه میشید که تعداد مردان بسیار بیشتر از تعداد زنان. بر اساس آخرین سرشماری در سپتامبر 2020 به ازای هر زن در قطر 3 مرد وجود داره. نسبت جنسیتی در قطر یکی از موضوعاتیه که سالهای اخیر تغییراتی رو تجربه کرده، اما همچنان نسبت مرد به زن در قطر به طور متوسط حدود 3:1 باقی مونده. این یعنی اینکه برای هر 3 مرد تقریبا 1 زن وجود داره. جالبه بدونید که سرانه تولید ناخالص داخلی قطر $127,600 تخمین زده شده
که این کشور رو به عنوان یکی از مرفه‌ترین و بهترین مقاصد گردشگری و محل زندگی تبدیل کرد. لازم به ذکره که بهترین شرکت‌های هواپیمایی جهان در قطر وجود داره. بر اساس آمارهای جهانی قطر به عنوان امن‌ترین کشور کره زمین شناخته میشه. خب به انتهای این ویدیو رسیدیم. اگر که اطلاعاتی از قطر دارید یا به این کشور تا حالا سفر کردید، ممنون میشم که در قسمت کامنت ها به همون اطلاع بدید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.